در این باره. آقای مدبر سلام به شما. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام، ادب و احترام دارم خدمت شما خانم شریفی، همکار محترمتون و همه مخاطبان عزیز. زنده باشید. من درست گفتم اون اولین نشست اضطراری که سازمان ملل بود با پیشنهاد روسیه برگزار شده بود؟ بله، به محض شروع درگیری‌های بین فلسطین و اسرائیل، دولت فدراسیون روسیه با اتخاذ دیپلماسی فعال چند اقدام رو انجام داد که اولیش طرح پیشنویس توقف درگیری، آتش‌بس و جلوگیری از کشتار غیر نظامیان بود که این طرح توسط آمریکا وتو شد. بعد از اون دولت فدراسیون روسیه در وزارت امور خارجه یک میز فعالی برای رفع این درگیری‌ها و توقف درگیری‌ها ایجاد کرد، خصوصا در کرملین. ما شاهد تماس‌های متعدد رئیس جمهور فدراسیون روسیه با مقامات کشورهای اسلامی و سایر کشورهای دنیا بودیم. حتی تماس با رئیس جمهور ایران، سوریه، مصر رو داشت. مسکو همین امروز هم مهمان هیئت عالی رتبه از حماس و جمهوری اسلامی ایران هست و دیپلماسی فعال رو پیش گرفته. آقای پوتین در جلسه هفته انرژی دو نکته بسیار مهم رو مطرح کرد و اعلام کرد که قلب همه مسلمانان جهان از وقایع فلسطین دردناک هست و طرح دولت مستقل و کشور مستقل فلسطینی رو مطرح کرد فدراسیون روسیه و به عبارتی فدراسیون روسیه در طی این مدت نقش ویژه و دیپلماسی فعالی رو برای توقف کشتار و خونریزی‌ها داشته. هیئت کمک‌های ویژه از سوی فدراسیون روسیه به سمت غزه ارسال شده. علاوه بر این بخشی از تیم دیپلماتیک فدراسیون روسیه در قطر هم ملاقات‌هایی رو با گروه‌های دیگه از حماس داشتن، در کنار ملاقات امروزی که داره در مسکو صورت میگیره. سطح اقدامات روسیه به اندازه‌ای بود که حماس رسما اعلام کرد ما از مواضع پوتین به خاطر تلاشی که برای توقف درگیری‌ها صورت گیره حمایت میکنیم. چند ساعت قبل هم در مسکو یه جلسه مهمی بین رهبران ادیان دینی روسیه با آقای پوتین صورت گرفت. آقای پوتین رسما هشدار داد که وقایع امروز خاورمیانه و به سمت یک تراژدی خطرناک میره. باید شرایط فلسطینی ها مورد توجه قرار بگیره، باید کشور مستقل فلسطینی تشکیل بشه و در تماس تلفنی که بین آقای پوتین و نتانیاهو صورت گرفت، رسما پوتین به نتانیاهو اعلام کرد که حمله زمینی به غزه اقدام نادرست و خطرناکی است و اسرائیلی ها رو خواستار این شد که اسرائیل این خطای راهبردی رو انجام نده. در کنار اینکه نماینده ویژه فدراسیون روسیه در سازمان ملل امروز هم قطعنامه آمریکایی رو به چند دلیل وتو کرد. اولا که در جریان هستید صبح امروز فدراسیون روسیه مانع این شد که در این قطعنامه نام ایران قید بشه. میدونید که آمریکایی ها در صدد بودند وقایع رخ داده در خاورمیانه رو ایران رو متهم بکنن. روسیه با فشار نام ایران رو حذف کرد. عصر هم به سمت عصر هم که رفتیم اصلا کلا این قطعنامه توسط روسیه و چین حذف. دلیلش این بود که روس‌ها اعلام کردن که این قطعنامه مجوزی خواهد داد به اسرائیل برای ادامه کشتار مردم غیر نظامی و ادامه حملاتش. من یه نکته رو هم عرض بکنم. بعد از موشکباران و بمباران بیمارستان مرد غزه که بیش از 800 نفر از زنان و کودکان کشته شدن، اولین موضع فعال دولت فدراسیون روسیه در نسبت کشورهای اروپایی گرفت و این رو یک جنایت خوان. حتی خود آقای پوتین هم موضع گیری کرد و در شرایطی که غربی ها و رهبران اروپایی موضع یک جانبه در برابر وقایع میگیرن و سفر میکنن به اسرائیل و حمایت میکنن از رژیم صهیونیستی، ما داریم میبینیم فدراسیون روسیه یک موضع واقع گرایانه گرفته و در تمام مواضعی که داره بر حقوق فلسطینی ها تاکید میکنه. بسیار خوب. آقای مدبر شما تقریبا میشه گفت کامل سوالات ما رو پاسخ دادین. اگر نکته دیگری نیست که من با شما خداحافظی کنم. مسئله بسیار مهمی که امروز در گفتگوی بین مقامات حماس هم مطرح شد بحث این هست که روسیه طرحی رو ارائه داده مبنی بر اینکه محاصره غزه بشکنه و کمک‌های غیر نظامی به مردم، کمک‌های بهداشتی و پزشکی به مردم غزه برسه و گفتگوهای نزدیکی رو با مقامات مصر هم روسیه داشته. این نکته رو خواستم عرض بکنم که این رویکرد روسیه مقابل با رویکرد یک جانبه گرایی آمریکایی است. خیلی ممنونم آقای مدبر، کارشناس مسائل روسیه. با شما خداحافظی میکنم. تشکر میکنم توضیحات کاملی رو